أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران و دوستداران آموزش زبان عربی، الحمدلله که ما و شما از کتاب تعلیم زبان عربی 68 درس گرفتیم و بنده حالا باشد میخواهم درس 69 را به سمع شما برادران و خواهران تقدیم و پیشنهاد بگردانم. صاحب کتاب میگوید الدرس التاسع و الستون، یعنی درس 69. درس 69 به مثل درس های گذشته کلمه های نو برای حفظ کردن دارد که این کلمه ها باید حفظ کرده شوند. صاحب کتاب میگوید سر یعنی خرسند شد. در گذشته خونده بودیم سر، گفته بودیم که اون در شکل مجهول است اما میشود به معنای معلوم استفاده بر این سر گفته بودیم خرسند شد. پس این همون است، این معلومش است. سر یعنی خرسند شد. یسر فعل مضارعش خرسند میشود، سرور خرسند شدن. سر یسر سرور این متعدی میآید، یعنی که خرسند کرد بگه می شود. سر خرسند کرد، یسر خرسند میکند، سرور خرسند کردن، زیرا که فعل متعدی است. پس سر یسر از 22 باب صرفیه که خواندیم باب یکم است. باب نصر ینصرو است، اما این مضاعف است. این مضاعف است. از این استا میگیم سر در اصل سرره بود، یسرو در اصل یسرورو بود و مثل ینصرو. پس این مضاعف است، از باب یکم از 22 بابی صرفی است. بعدش میگه تمنا یعنی تمنا کرد، آرزو کرد. تمنا کرد، آرزو کرد. تمنا این فعل ماضی است. فعل مضارعش یتمنا یعنی تمنا میکند، آرزو میکند. مصدرش میشود تمنوین یعنی تمنا کردن. پس تمنوین از 22 باب صرفیه که خوندیم از باب 13 است. از باب تکلم یتکلم تکلما از باب 13 هست. بعد از این میگوید یا له من یعنی چی قدر وی یا چی قدر از. این یا له من یکی از اسلوب‌های تعجب هست. یا له من اسلوب تعجب است. اینجا کاملش است، پس ترجمه کنیم این را خوبتر میفهمه. ببینید یا له من رجل یعنی که چی قدر مردی بزرگی هست. این تا ترجمه می شود، زیرا اینکه این اسلوب تعجب هست. چی قدر مردی بزرگی هست. یا له من رجل. پس در اعراب یا حرف ندا است، لام حرف جر زایده است، هو منادا هست. من حرف جر زایده است، رجلین لفظاً مجرور است، محلاً منصوب است به خاطر اینکه تمیز است. پس این طور اعراب کرده می شود. این خلاصه اعرابش. یا له من رجلین یعنی چقدر مردی بزرگ است. صیغه تعجب زیاد است. مثلا صیغه تعجب داریم ما اعظمه یعنی چقدر او را بزرگ کرده است. ما اعظمه این هم همچنین از فعلای چی است؟ از اسلوبای تعجب هست. این هم یا له من رجلین هم اسلوبی تعجب است. پس در ترجمهش میگوید که چقدر مردی بزرگ است با تعجب.
بعدش میگوید که متوقعون. متوقعون یعنی که چشم داشت، انتظار. متوقعون چشم داشت و انتظار، یعنی انتظار بود. متوقع بود یعنی انتظار بود. متوقع از فعل، این اسم مفعول هست، از فعل توقع یتوقع توقعا گرفته شدگی است، یعنی از باب 13 است. و مثل تمنا، تمنا رو گفتیم باب 13 است، این باب 13 ناقص است. اما توقع یتوقع توقعا این از باب 13 است همچنین، این هم از باب 13 هست. اما این مثال هست، از باب 13 مثال. توقع یتوقع توقعا اسم فاعل می شود متوقعون، یعنی کسی که انتظار است، و متوقعون یعنی انتظار شده. انتظار شده از این بگیم چشم داشت، یعنی میگم من انتظار این کار را نبودم، پس من متوقع هستم، انتظار شونده هستم. اون کاری که میشه اون کار متوقع هست. متوقعون یعنی چشم داشت، انتظار. بعد از این میگوید که غیر متوقعین. غیر متوقعین یعنی غیری چشم داشت، غیری چشم داشت. متوقعون چشم داشت، غیر متوقعین غیری چشم داشت، یعنی انتظار نبودم. بعدش میگوید شخصون. شخصون یعنی شخص، با توش که میگیم یک شخص، جمعش اشخاصون شخص ها. ذکیون. ذکیون، ذکیون یعنی که انسان بسیار ذکی، با ذکاوت، زیرک، هوشیار، چالاک. ذکیون هوشیار و چالاک و با ذکاوت. جمعش میشه اذکیاء، ذکی ها، چالاک ها. بعدش میگه مشمسون. مشمسون یعنی جای آفتابین، جای آفتاب، جایی که آفتاب میرسد او را میگن مشمس، جای آفتاب دار. بعدش میگه بعد رن الجرسی، یعنی بعد از زنگ زدن. بعد رن الجرسی، بعدی زنگ زدن زنگ. رن زنگ زد، الجرسی زنگ، بعدی زنگ زدن زنگ. بعدش میگه بدون ان، بدون این کی، ترجمهش بدون این کی. بعدش میگوید استراحتون. استراحتون یعنی استراحت، استراحت کردن، دم گرفتن. استراحتون از فعل استراح یستریح استراحتن گرفته شده که استراحت این مصدر هست. در گذشته فعلش گرفتگی بدیم. استراح استراحت کرد، یستریح استراحت میکند. استراحتون استراحت کردن این مصدر است، از باب 15 است و اجوف است. اجوف از باب 15 هست. بعدش میگه اسمح لی. اسمح لی یعنی اجازت بده برای من. اسمح لی اجازت بده برای من، یا من رو اجازت ده. پس اسمح لی اگر بگیم که اجازت بده من را، پس لام ترجمه کردن نمیشود، لام برای تعدیه می آید. اسمح لی یعنی اجازت من را. پس اسمح فعل امر است، فاعلش ضمیر مستتر تقدیر انت. این یا این لام که میبینید لام حرف جری برای تعدیه هست. این یا مبنی علی السکون فی محل نصب مفعول به می شود، به خاطر آنه که مفعول به است. اسمح لی یعنی اجازت بده من را. بعدش میگه الیس کذالک، یعنی آیا همین طور نیست؟ الیس کذالک آیا همین طور نیست؟ اگر بگویی که بله، بله یعنی که همون طور نیست. اگر بگویی نعم همون طور هست. از این حساب فرق بین بله میگیم با تاجیکی ها بله، نعم همچنین با تاجیکی میگیم ها بله، فرقشون در نمیجه آشکار میشود اکنون. اگر کسی بگه الیس کذالک بگوی بله یعنی همون طور نیست. اگر بگید که الیس کذالک بگوی نعم یعنی همون طور هست. دقت دادید؟ الیس کذالک یعنی همون طور نیست، یعنی نیست، اون طور نیست. مثلا کسی شما رو میگه که انت من تاجیکستان الیس کذالک، یعنی تو از تاجیکستانی، آیا همین طور نیست؟ اگر بگوی بله یعنی تو از تاجیکستان هستی. اگر بگوی نعم یعنی تو از تاجیکستان نیستی. پس فرق بین بله و نعم رو دقت بدید.
بعدش میگوید فرصتون سعیدتون. فرصتون سعیدتون یعنی تعطیل نیک، تعطیل خوش، تعطیل باصفا، تعطیل باصفا و تعطیل خوش. بعدش میگوید انا اسعدو، من خوشتر هستم. انا اسعدو، من خوشتر هستم، من نیک بختر هستم. بعدش میگوید یا صاحی. این مسئله یا صاحی یک مسئله خیلی توضیح میخواهد، اما مختصرش مجبور هستم براتون بگویم. اما اون مختصره در این پایان نوشته میکنم، زیرا که هر کسی که کتاب رو هم که گرفت پس اون مسئله را خوانده بتواند. این مسئله که حالا گفتیم، مسئله یا صاحی، این مسئله در زبان عربی، در نزد گراماتیک زبان عربی، مسئله ترخیم مناداش میگویند. ترخیم این طور است، ترخیم المنادا، ترخیم المنادا. دیدید این طریق است، ترخیم المنادا. ترخیم المنادا یعنی چی؟ یعنی آخری حرفی، آخر منادا را حذف کردن، آخر منادا را حذف کردن. ترخیم حرکتش بگذاریم، ترخیم المنادا، ترخیم المنادا یعنی آخری کلمه را حرفش حذف کردن. پس حاضر میبینیم ترخیم المنادا چی وظیفه ها دارد. دقت بدید. پس این از ترخیم المنادا. اکنون ترخیم المنادا در زبان عربی کدام اسم ها را می شود ترخیم کرد؟ دو نمود است. اسم هایی که ت دارد آخرشان، اسم هایی که ت ندارند. پس اسم هایی که آخرش ت دارد بدون شک شما میتونیم ترخیمش کنیم. مثلا دقت بدید، یا فاطمه، ولی این را می نویسیم بدون ترخیم است، فاطمه. ببینید یا فاطمه آخرش چی دارد؟ ت. مثلا یا طلحه، یا طلحه آخرش چی دارد؟ ت. دقت دادید؟ یا فاطمه تو، یا طلحه تو. پس انا همین را وقتی که ما میخواهیم ترخیم بکنیم، پس این طریق است. دقت بدید، این آخرش ت داشتگی ها، اسمایی که آخرش ت دارن، این را ما وقتی میخوایم ترخیمش بکنیم، پس ترخیمش به این طریق میشود. دقت بدید، ترخیمش به این طریق است. یا فاطی، ببینید این طریق، یا فاطمو، یا فاطمه، دو وجه. دقت دادید، یا فاطمو، یا طلحو، یا فاطمه، یا طلحه. این طریق ترخیم کرده می شود. انا میره ترخیم میگن. دقت دادید آخرش در حرف چی حذف شد؟ حرف ت. این حرف ت را ما حذف کردیم. این را میگن ترخیم المنادا، ترخیم المنادا. خب این اکنون آخرش ت داشت، اما اگر آخرش ت نداشته باشد، مانند چی؟ مانند مثلا میگویم محمدو، یا محمدو، مثلا نام یک کس محمد است، وقتی ما فریادش میگیم چی میگیم؟ یا محمد، یا محمد دو. دقت دادید آخرش ت ندارد. یا مثلا میگیم که یا خالدو، یا محمدو، یا احمدو، یا احمدو، ای احمد مثلا، یا احمدو، یا احمدو. یا مثلا یا صاحبو، یا صاحبو، صاحبو. دقت دادید؟ پس اینها را وقتی که ما میخواهیم ترخیم بکنیم، این کلمه‌ای که حاضر نوشتیم، اینها را وقتی که ما میخواهیم ترخیم بکنیم،
اینها با شرط ترخیم می شود. این بالاگیه که فاطمه و طلحه نام و علم باشد نباشد ترخیم می شود. اما این نوشتگی بعدی نمان اینها با شرط ترخیم می شود. شرطش همین است که باید معرفه باشد. مثلا محمد، احمد، اینها هر دوش معرفه هستند. اما یا صاحبو این معرفه نیست. پس این معرفه شدگی هست یا که ما معرفهش کردیم با قصد، یعنی که منادای مقصوده هست، منادایی که قصد داره مورا. پس منادای مقصوده باشه میگیم یا صاحبو. پس انا همین را اکنون میتونیم ما ترخیم بکنیم. دقت دادید؟ همین را باید ترخیم میکنیم. ترخیمش به این طریق میشود یا محمد، ببینید یا محمد ترخیمش کردم، یا احمد، دقت دادید؟ ترخیمش کردم، یا صاحی، دیدید؟ ترخیمش کردم. پس حاضر ترخیم شد. آخرین حرفش حذف کردم. اما این آخرین حرف گفتیم با شرط حذف می شود. باید علم باشد، مبنی علی الضم باشه. چطور شما دیدید هر مبنی علی الضم بود. پس ترخیم شد. این چیز را در زبان عربی ترخیم المنادا میگویندش. همین را ترخیم المنادا میگویندش. اکنون بیاید کلمه‌ای که حالا دیده بودیم اون را ببینیم. دقت بدید. یا صاحی، این یا صاحیه که میبینید همین کلمه اخیران نوشتگی مناسب یا صاحبو بود. صاحب یعنی ای رفیق، یا صاحبو ای رفیق. اکنون نگاه کنید بره حذف کردیم، پس شد یا صاحی یعنی ای رفیق. این یک قول است درباره یا صاحی ای رفیق. اما در لغت میگویند که این یا صاحی در اصل به این طریق است، یعنی اصلش به این طریق است. دقت بده. یا صاحی بی، اصل میگن این طریق است. وقتی که این طریق باشد یا صاحبی ای رفیقم، وقتی این طور باشد این مضاف است، این اصلا ترخیم کرده نمی شود. زیرا که باید ما اسم علمی مبنی علی الضم را ما باید ترخیم بکنیم. اینجا ترخیم کردن نمی شود. لیکن میگه عرب همین را هم ترخیم کردن، گفتن یا صاحی، ترخیمشان یعنی آخرش حذف کردن، هم مضاف الیه را هم ببینید، هم یا را حذف کردن، هم چی را؟ هم یا، هم بیره آخر کلمه. ببینید یا صاحی بی آخرش چی داشت؟ ب، یا. اول این یا را حذف کردن برای ترخیم، مضاف الیه را حذف کردن نمیتونیم، اصلا باید از این ترخیم نشود. لیکن میگه این را هم حذف کردن، ب آخر کلمه بود، این را هم حذف کردن شد یا صاحی. پس هر دو یا صاحی ها برابر شد. دقت دادید؟ هر دوشون یک خیل شد. از این حساب میگن که یا صاحی در اصل یا صاحبی است. اما عرب میگه این را بدون قاعده، این سماعی از عرب آمدگی است، یعنی قاعده نداریم. ما مضاف الیه در منادا ترخیم کرده نمیتوانیم. مضاف الیه وقتی منادای ما مضاف الیه باشد ترخیم کردنش جایز نیست. خب این بود مسئله ترخیم. پس مسئله ترخیم را در یادتان داشته باشه. ترخیم آخری چرا حذف کردن. اینجا یک بار همون ترخیم رو میکنیم. قول اول میگه یا صاحبو بود، یعنی ای رفیقم، یا صاحبو این طریق نوشتگی بود. پس میگه عرب برای ترخیم شده آمد گفت یا صاحی. این قول اول است. قول دوم میگه که نه، این یا صاحبی بود، این طریق بود، یعنی ای رفیق من. عرب آمد بدون قاعده این مضاف الیه یا را حذف کرد، به آخرین حرف کلمه را هم حذف کرد، شد یا صاحی. دقت دادید؟ پس انا همین را میگن ترخیم منادا. در حدیثا زیاد داریم. ما مثلا پیغمبر صلی الله علیه و سلم حضرت عایشه مادر منفعلات که میکرد میگو یا عایشو، یا که یا عایشه نمیگفت، میگو یا عایشو، یعنی ترخیم میکرد. ترخیم کردن در زبان عرب مشهور و معلوم است. اما یک چیز دیگر درباره ترخیم ماند، این را میگویم و به همین
ترخیمه به پایان میرسیم. ببینید یا فاطمه یا طلحه، اینجا ما چیکار کردیم؟ ترخیم کردیم. اما ترخیم با دو لغت دارد، دو قبیله است. قبیله اول میگوید لغتی من ینتظر، لغت من ینتظر، این لغت اول هست، لغت من ینتظر. خب لغت دوم داریم، لغتی من لا ینتظر، لا ینتظر. این را برای چی گفتم؟ موضوع فایدهش هم میفهمید چی است، برای چی این را نوشتم. ببینید اکنون همین کلمه یا فاطمه یا طلحه، همین لغت من ینتظر به این طریق میگویدش، به این طریق تلفظش میکند. دقت بتید، لغت کسی که من ینتظر به این طریق میگوید. لغت من ینتظر میگوید که یا فاطمه میم فتحه میکند، یا طلحه حیر فتحه میکند، یا پیغمبر میگوید یا عائشه. ببینید عائشه، ببینید آخرش در ت را نمی نویسیم، ت حذف می شود، یعنی ترخیم می شود، حذف می شود. دیدید یا عائشه. پس اینها ترخیم‌هایی هستند. ترخیم این لغتی کی است؟ لغت من ینتظر، یعنی کسی که انتظار می شود، به حال خودش می ماند. لغت دوم هست لغت کسانی که لا ینتظر، لغت کسانی که چیکار نمی کنند؟ انتظار نمی شوند. من لا ینتظر. پس لغت من لا ینتظر میگویند که یا فاطمو، این طریق، یا فاطمو یا طلحو. دقت دادید؟ بعد حضرت عایشه را مثلا حضرت پیامبر فرمود که یا عائشو، آخرش چی است؟ ضمه، یا عائشو. این را میگن لغت من لا ینتظر، یعنی لغت من لا ینتظر یعنی انتظار نمی شود. این بالاگیش لغت من ینتظر انتظار می شود، یعنی که یا فاطمه میم بعد میم حرف ت هست، میم فتحه است، به حال خودش میموند. طلحه بعدش حرف ت است، حیره به حال خودش میموند. عایشه بعدش حرف ت است، شین به حال خودش میموند. این لغت من ینتظر میگن. اما لغت من لا ینتظر یا فاطمو، این را یک اسم خاص میدونه، اسم جداگانه، فاطمو خلاص، یا طلحو یا عایشو. دقت دادید؟ پس این لغتی من لا ینتظر است. این در اسمهای مؤنث. در اسمهای مذکر هم همچنین لغت من لا ینتظر هست. همین را یک بار دیگر کپی هم میکنیم به خاطر این را هم فهمیدن. دقت بدید. لغت کسانی که لا ینتظر، کسانی که انتظار یا هر دی این لغت ها پس به این طریق است. میگوید که دقت بدید، مثلا یا محمد یا احمد یا صاحی، این لغتی کی است؟ لغت من ینتظر. پس لغت من ینتظر یا محمد میگد، یا احمد میگد، یا صاحی، آخرش کسره قطعی میگد، یا صاحی. دقت دادید؟ این لغت من ینتظر است. اما لغتی که من لا ینتظر هست، لغت من لا ینتظر، اونها به این طریق است. دقت بدید، اونها میگن که یا محمو، میم ضمه میتیان، یا محمو، این لغت من لا ینتظر. یا احمو، لغت من لا ینتظر. یا صاحو، این حرکت ضمه میتیان، یا صاحو، لغتی کی هستین؟ لغت من لا ینتظر، لغت من لا ینتظر. پس این طریق است. پس حالا کلمه که ما خواندیم یا صاحی، یا صاحی، پس این یا صاحی را میشه بگو یا صاحی لغتی من ینتظر شد.
میشه بگو یا صاحو لغت من لا ینتظر شد. این مسئله چی است؟ مسئله ترخیم منادا با لغت‌هایش. اما این را به تفصیل اگر میخواهید اعرابش هم بفهمید، پس در قطر انشاءالله کتاب قطر الندى را که درس کردیم، پس در اونجا به تفصیل این مسئله را صحبت میکنیم در مسئله ترخیم المنادا. خب همین مسئله این را به پایان میرسانیم. یا صاحی یا صاحو هر دوش جایز است. اگر یا صاحی بگیم از یا صاحبو گرفتگی است. یا صاحی بگیم این دیگه سماعوه که گفتیم از یا صاحبی گرفتگی است. اون عرب فقط یا صاحی میگه، یا صاحو گفته جایز نیست، زیرا که سماعی است، از عرب همون طور شنیدگی است. پس دوامش یوم ما، روز از روزها. یوم ما یعنی روز از روزها. بعدش میگه تصبح علی خیر. تصبح علی خیر یعنی که صبح کنی با خیر، یعنی شب بخیر. میشه بگویید جوجه شب بخیر. تصبح علی خیر، کسی که خواب کنی میرود براش میگه تصبح علی خیر، یعنی شب بخیر. بعدش میگه و انت بخیر، و تو هم خیر باشی، و تو هم بخیر باشی. این جوابش است. بعدش میگه سلم لی علی، سلم لی علی یعنی سلام بگو از نام من با، علا با. سلم سلام بگو تو فعل امر، لی از نام من، سلم لی یعنی سلام بگو از نام من علا بر. بعدش میگه سیدتون، سیدتون نه به توجه میگه اپا یا بزرگوار، زنانش باشد. جمعش میشه سیدتون، بزرگوارها، اپاها. مثلا یک کسی احترام که بکنیم سیده میگیم، اپا میگیم و مثل همین. بعدش میگه که ابلغ، ابلغ یعنی که رسانید. ابلغ ترجمهش رسانید. ابلغ فعل ماضی است. فعل مضارع میشود یبلغو، میرساند. مصدرش میشود ابلاغا، رسانیدن. پس ابلغ یبلغ ابلاغا از 22 باب صرفی خواندگیمون باب هفتم است. باب اکرم یکرم اکراما هست. بعدش میگوید مشتاق الی، مشتاق است به. مشتاق الی یعنی مشتاق است به. مشتاق با توجه مشتاق میگوییم یعنی یاد کرده است که اشتیاق دارد، میل دارد به. بعدش میگوید کم ساعتو، ساعت چند است؟ کم ساعتو یعنی ساعت چند است؟ میگوید یعنی ساعت چند بودنش پرسیده است. میگه از ساعتو تشیر الی یعنی ساعت اشاره میکند به. مثلا الی واحدتین، الی واحدین مثلا اشاره میکند به یک، یا مثلا چندی که باشد. از ساعتو تشیر الی ساعت اشاره میکند به. بعدش میگوید که منتصف اللیلی یعنی نیم شب. منتصف یعنی نیم شب، منتصف اللیلی نیم شب. بعدش میگوید بعد منتصف اللیلی یعنی بعد از نیم شب. بعد منتصف اللیلی یعنی بعد از نیم شب. بعدش میگوید که ابن الخالی یعنی پسری تقایی. ابن الخالی پسری تقایی. بعدش میگوید ساعت المعصمی یعنی ساعتی دستی، ساعتی را که در دست میبندی او ساعت را میگن ساعت المعصمی. همچنین ساعت الیدش میگن. اکنون اینجا در این به عربی آوردگم جایی که ساعت میبندی همونجا نامش معصم هست. ساعت المعصمی یعنی ساعتی بندی دست. پس میتونه میگم ساعت الیدی. عرب دوزر بگو ساعت الید میفهمه که ساعتی برای دست میبستگی را در نظر داری. اما ساعت المعصمی هم میفهمن ساعتی دست میبستگی. بعد میگه ساعت الجیبی یعنی ساعتی کیسگی. ساعتی که در کیسه میمونه که مصفدای پیشتر زمانه پیشتر داشتن. بعدش میگوید ساعت الجداری ساعتی دیواری. ساعتی را که در دیوار کشال میکنی ساعتی کلان او را میگن ساعت الجداری یعنی ساعتی دیواری. بعدش میگه ساعت منبهتون. منبهتون منبهانه و منبهه اسم فاعل قطعی. ساعت منبهتون یعنی ساعتی آگاه کننده، ساعتی زنگدار، ساعتی که بیدار میکند. زمان پیش ساعت میگرفتن برای رمضان در سحریا خیستن که جرنگس کرده بیدار میکرد. انا همون ساعت رو میگن ساعت منبهتون یعنی ساعتی بیدار کنک، ساعتی آگاه کنک. بعدش میگه نفسهو خودی وی یا خودش. نفسو خودی وی یا خودش.
لنفسه برای خودش یا لنفسی برایش، برای خودش یا برایش. بعد از این میگن هوریعه. هوریعه یعنی با شتاب رفتن میگن، تیز رفت. این هوریعه در شکل مجهول است، اما این در اصل معلوم است، تیز رفت. بعضی فعل های است در زبان عربی شکلش نگاه میکنی فکر میکنی فعل مجهول است، لیکن اون معلوم است. این از همون قبیل اسم فعل ها هست. هوریعه یعنی که با شتاب رفت، تیز رفت. یهرعو با شتاب می رود، این هم همچنین در شکل مجهول است اما در اصل معلوم ترجمه می شود. یهرعو با شتاب می رود. بعد از این میگوید که ودلو. ودلو ودلو یعنی دوست داشت کی. ترجمه ودلو دوست داشت کی، دوست داشت وی کی. ود دوست داشت، وی لو کی. اکو این لوی که میبینید، این لو به مثل الذی که در سوی گذشته خونده بوده به مثل الذی است. این لو میگن لوی حرفی موصوله. این لو حرف است لیکن موصوله است. برای خاطر ببینید کی میگیم، الذی نمیگفتیم کی ترجمه میکردیم، اینم کی ترجمه میکنیم. به خاطر اونه که لوی موصوله است. موصوله حرفی میگن. چند تا داریم؟ این و انا و کایو و همزه تسویه و این لو. اینا همه برای چی هستن؟ برای حرفایی هستن که موصول هستن. کی ترجمه کرده می شود، یعنی بعدش سیله می آید. بعد لو حتما فعل می آید. بعد لو فعل می آید که سیله می آید. جمله که بعدش می آید او سیله اش می شود. چی داره که الذی را در سوی گذشته گفته بودیم، بعدش سیله موصول می آید لا محل. بعد لو همچنین سیله می آید لا محل. پس ترجمهش ودلو دوست داشت کی. لو کی برای لوی موصوله. بعدش میگوید که ودیت لو دوست داشتم کی. این چه گفته؟ ودت دوست داشت وی کی. ودیت لو دوست داشتم من کی. دوست داشتم کی. بعدش میگوید قصده. قصده نه قصد کرد. قصده قصد کرد. یا قصده به معنی توجه کرده می شود. قصده توجه کرد یا قصد کرد یا نیت کرد. پس فعل مضارعش می شود یقصدو. قصد می کند، نیت می کند، توجه می کند. قصدون قصد کردن، توجه کردن، نیت کردن. پس قصده یقصدو از 22 بابی صرفیه که خواندیم از بابی دویم هست، از باب ضرب یضربو است. قصد یقصدو از باب دویم هست. بعد از این کلمه دیگر میارد شدمه. این شدمه چطوره که سیبوی در کتابش میارد، این شدمه به معنای حقا ترجمه می شود. شدمه یعنی حقا، واقعا. شدمه همینطور ترجمه می شود. اما این طور کلمه را چطوره که سیبوی در کتابش میارد، شدما و عزما میارد و ربما و قلما بر این اسم میگه. میگه که شدما با یک کلمه دیگرش هست، اون هم نوشته کنیم به خاطر در ذهنتون بگیرید. اون هم میگه عزما. ترجمهش یک چیز است، فقط لفظش اهمیت بدید. عزما. عزما هم همچنین چی است؟ شدما عزما به معنای حقا. ترجمهش حقا می شود. پس شده همون فعل ماضی است، عزه فعل ماضی است، لیکن بعد چون وقتی که این ما آمد، این ما گرفت این فعل از عمل باز داشت. دیگه این فعل عمل نمی کند. شده ما حقا شد، دیگه عمل باز مون و تبدیل شد به حرفی. به حرف تبدیل شدن که قله وقتی بعدش ما می آید قلما دیگر از عمل باز میموند. یا ربه بعدش ما میاد ربما و از عمل باز میموند و مثل همین. این یه مذهب دیگر میگه شده فعل ماضی است و ما فاعلش است. عزه فعل ماضی است و ما فاعلش است. یا قلما قله فعل ماضی است و ما قله فعل ماضی است ما فاعلش است. گفته یک مذهب دیگر هم همچنین هست. اما در ذهنتون داشته باشید که بعد شدما
بعد عزما که ترجمهش گفتیم حقا می شود، ترجمهش هم نوشته بمونیم به خاطر فهمیدن. ترجمهش چی می شود؟ حقا. حقا، حقا یعنی که واقعا، حقا یعنی که واقعا. پس این ترجمهش است، حقا. شدما عزما ترجمهش حقا. بعد از شدما و عزما یادتون باشید که حتما فعل می آید. بعد شدما و عزما حتما فعل می آید. بعد از میگه لشدما، این لام لامی ابتدا است. لشدما همون شدما است، فقط دعواش لام ابتدا رو آوردن، همون حقا می شود ترجمهش. بعدش میگه که اشتاق الی. اشتاق الی، اشتاق فعل ماضی است. اشتاق فعل ماضی است. اشتاق یعنی مشتاق شد. پیشتر گفتیم مشتاق شد یعنی که اشتیاق پیدا کرد. اشتیاق پیدا کرد. مشتاق الی گفته بودیم، این اشتاق همون است. مشتاق شد یعنی اشتیاق پیدا کرد. اشتاق، اشتیاق پیدا کرد، این فعل ماضیش است. اشتیاق پیدا کرد به، یعنی که دلش خواست یک کار را، اشتیاق پیدا کرد. پس این هست کلمه های نوی درس 69. با همین کلمه های نوش به آخر رسید. پس میگذاریم به حوار و گفتگوی درس 69. این درس 69 خیلی طولانی شد به سبب چند قاعده ها یک جا آمد. اسلوب تعجب و ترخیم منادا و این کلمه شدما، اینها چند قاعده که یک جایی که آمد، از این حساب درس طولانی شد اما از فایده خالی نیست. اکنون دقت بتید. در حوار میگوید که کم تمنیت رؤیتکم و کم سرنی لقاؤکم. این کمی خبریه هست، کمی استفهامیه نیست، کمی خبریه هست. از این حساب میگیم چی قدر بسیار. کم تمنیت رؤیتکم یعنی چی قدر بسیار تمنا کردم، آرزو کردم دیدار شما را. کم تمنیت رؤیتکم، چی قدر بسیار تمنا و آرزو کردم دیدار شما را. و کم سرنی لقاؤکم، و چی قدر بسیار خرسند کرد مرا دیدار شما. لقاؤکم دیدار شما. رؤیت دیدار، لقاء واخوردن، ملاقات کردن و ملاقات کردن شما. حکم میگه کم تمنیت رؤیتکم، چی قدر بسیار آرزو کردم دیدار شما را. و کم سرنی لقاؤکم، و چی قدر خرسند کرد ما را ملاقات با شما. بعدش میگوید یا له من لقاء، همون اسلوب تعجب آورد، یعنی چی قدر واخوری زیبا، چی قدر ملاقات زیبا. یا له من لقاء، چی قدر ملاقات زیبا، چی قدر واخوری زیبا. این فعل تعجب. بعدش میگوید هذا اللقاء كان غیر متوقع، یعنی این واخوری، این دیدار بود غیر چشم داشت. غیر چشم، انتظار نبودیم، غیر انتظاری شد. هذا اللقاء، این دیدار، این ملاقات، کان غیر متوقع، بود غیر چشم داشت. بعدش میگه یا له من شخص ذکی، یا له من شخص ذکی، چقدر شخصی زیرک است. فعل تعجب، اسلوب تعجب. چقدر شخصی، چقدر انسان زیرک است، چقدر انسان چالاک است. بعدش میگوید یا له من شمس من یوم مشمس دافئ، یا له من یوم مشمس دافئ. اینم اسلوب تعجب، یعنی یا له، چقدر من یوم شمس دافئ، چقدر روزی آفتابین گرم، چقدر روزی آفتابین گرم. یومین روز، مشمسین آفتابین، دافئین گرم. بعدش میگوید بعد رن الجرس یهرع الطلاب الى غرفة الدرس ولا يتخلف احد منهم، یعنی که بعد از
بعد رن الجرسی، بعد زنگ زدن، یهرع الطلاب، با شتاب می روند دانشجویان، الى غرفت درسی، به اتاق درس، ولا یتخلف احد منهم، و دیر نمی مانند کسی از اونها. احد یگان تای از آنها، ولا یتخلف، تخلف نمی کنند، دیر نمی مانند، قفا نمی مانند، یگان تای از آنها. بعد رن الجرسی، بعد از زنگ زدن یا بعد زنگ زدن، یهرع الطلاب الى غرفت درسی، با شتاب می روند دانشجویان به اتاق درس، یعنی به صنف، ولا یتخلف احد منهم، و قفا نمی ماند کدامی از اونها، و دیر نمی کند کدامی از اونها. بعدش میگوید عجب على السؤال بدون النظر فی الكتاب، یعنی جواب بگو سوال را، علا برای تعدیه هست، برای خود علا را ترجمه نمی کنیم. جواب بگو سوال را بدون نگاه کردن در کتاب، یعنی سوال را به نگاه کردن کتاب جواب بگو. عجیب فعل امر، علا برای تعدیه، از سؤال مفعول بهی عجیب هست، لفظا مجرور، محلا منصوب، و خاطر که مفعول بهی است. عجیب علی السؤال بدون النظر فی الكتاب، جواب بگو سوال را بدون نگاه کردن در کتاب. بعدش میگوید که بعد کم دقیقتا الاستراحت، یا بعد کم دقیقتا الاستراحت، بعد کم دقیقتا الاستراحت، اینطور میچسبونیم، یعنی بعد از چند دقیقه استراحت است، دمگیری هست. بعد کم دقیقتا، یعنی بعد چند دقیقه، ای کم کم استفهامیه است، کمی خبریه نیست. کمی خبریه چطور که در اولی حوار گرفتیم، کم تمنیتو، این کم کمی خبریه بود، اما این کم کمی استفهامیه است، یعنی بعد چند دقیقه، بعد کم دقیقتا، بعد چند دقیقه الاستراحتو، یعنی که استراحت است، یعنی تنفس است. استراحت هم میتونیم بگیم تنفس، دمگیری. بعد میگه که الاستراحت بعد 5 دقائق الیس كذلك؟ بله. میگه که تنفس بعد 5 دقیقه است، آیا همین طور نیست؟ میگه بله همین طور است، 5 دقیقه دیگر است. اگر نعم میگم نه 5 دقیقه دیگر نیست، نه که بلا گفت یعنی گفت بله 5 دقیقه دیگر هست. دقت داده جواب رو. الاستراحت، الاستراحت الف رو نمیخونیم، الف دوم رو، همزه وصل دوم رو الاستراحت میگیم. الاستراحت بعد 5 دقائق، یعنی که استراحت بعد 5 دقیقه است. الیس کذالک؟ آیا همین طور نیست؟ بله همین طور است، یعنی 5 دقیقه دیگر مونده است. اسمح لی بالدخول، یعنی اجازت بده برای من برای داخل شدن، یا اجازت بده من را برای داخل شدن. اسمح لی الا برای تعدیه بگیریم بهتر است، یعنی اجازت بده من را بالدخول، برای داخل شدن. اسمح لی بالدخول، اجازت بده من را برای داخل شدن. بعد میگوید اسمح لی بالخروج، اجازت بده من را برای بیرون شدن. خروج بیرون شدن، اجازت بده من را برای بیرون شدن. فرصت سعیدتون، یعنی تعطیل نیک، تعطیل خوب. این کنت و این قصدت، میگه در کجا بودی و به کجا توجه کردی. قصدت قصد کردی، نیت کردی، کجا رفتی، کجا تماشا رفتی. این کنت در کجا بودی و این قصدت و کجا توجه کردی. میگه که انا اسعدو، من سعیدتر هستم، نیکبختتر هستم. جیتکم ازورکم، آمدم نزد شما زیارت میکنم شما را. جیتکم، آمدم نزد شما. ازورکم، زیارت میکنم شما را. لشد ما اشتقت الیکم فجئت و وددت لو تزوروننا انتم ایضا باهلکم جمیعا. میگه لشد ما حقا، یعنی واقعا، لشد ما حقا، ترجمهش حقا. اشتقت،
یعنی مشتاق شدم، میل پیدا کردم، یاد کردم. اشتقتو اشتیاق پیدا کردم، الیکم اشتیاق پیدا کردم برای شما. فجئتکم پس آمدم نزد شما. و ودیدتو و دوست داشتم اگر، یا و دوست داشتم کی، لو کی لو موصوله، و دوست داشتم کی تزوروننا انتم ایضا زیارت کنید شما ما را همچنین. تزوروننا انتم زیارت کنید ما را شما همچنین. بی اهلکم جمیعا یعنی با تمام اهلتان. بی اهلکم جمیعا یعنی با تمام اهلتان. بعد از این میگوید یا لشدما اشتقت الیکم، یعنی واقعا مشتاق پیدا کردیم برای شما یا بسوی شما. فجئتکم پس نزد شما آمدیم. و ودیدت لو تزوروننا انتم ایضا و دوست داشتیم که زیارت کنید شما همچنین، زیارت کنید شما ما را همچنین، ایضا همچنین یا نیز. بی اهلکم جمیعا با تمام خانواده اتان، با تمام اهل بیتتان. پس در اینجا یک اعراب داریم، حاجت به ذکر کردنم نیست، اما مختصرش میگیم تزورو این واو فاعل تزورو است. تزورون این واو فاعل هست. اما انتم در اعراب چی میکند؟ انتم میتونیم که انتم را بگوییم که این اگر تزوروننا را ما لغت اکلونی البراغیثو یا لغت است، اگر همون لغت قطعی بگیریم پس این واو فاعل نیست و انتم فاعل هست. اینطور یک لغتی هست نامش اکلونی البراغیثو، پس این واو فاعل میگیریم. یا میتونیم این پس این انتم فاعل میگیریم، این واو ضمیر جمع میگیریم و خلاص، این فاعل نیست میگیم. اما بهترش میگیم این واو فاعل است و انتم این بدل هست، بدل از تزورو، از همین واو هست. بعدش میگه ان شاء الله سنزورکم یوما ما سنجد لذلك وقتا. میگه که ان شاء الله یعنی اگر خواسته باشد الله، سنزورکم یوما ما بزودی زیارت میکنیم شما را روزی از روزها، یوما ما روزی از روزها، سنجد لذلك وقتا بزودی پیدا میکنیم برای آن وقت را، پیدا میکنیم وقت برای زیارت کردن. یعنی ان شاء الله سنزورکم یوما ما اگر خواسته باشد الله بزودی زیارت میکنیم شما را روزی از روزها، سنجد لذلك وقتا بزودی پیدا میکنیم برای آن وقت را. بعدش میگه الی اللقاء یا اخی و تصبحون علی خیر، میگه تا بازدید ای برادرم شب بخیر. و تصبحون علی خیر شب بخیر. اگه جواب میده میگه و انتم بخیرین، یعنی جوابش شب بخیر، شما هم همچنین بخیر. بعدش میگه من فضلک سلم لی علی السیدة عائشة هي كانت معلمتي وكانت تحبني وأحبها وأبلغها أني مشتاقة إلى رؤيتها. میگوید که من فضلک یعنی که از بزرگیت یا خواهش میکنم، من فضلک خواهش میکنم، سلم لی علی سیدة عائشة سلام بگو از نام من به اپای عایشه، به بزرگوار عایشه. دقت دادید؟ به اپای عایشه یعنی که از عایشه که استادش است. خیلی که میگیم اپای عایشه گفته فریاد میکنیم از زنک را اگر احترام کرده به مثل همون. سلم لی علی سیدة عایشه یعنی سلام بگو از نام من بر اپای عایشه. هی کانت معلمتی وی بود معلمه من، و کانت تحبنی و بود مرا دوست می داشت، و کانت و بود همین عایشه میگه تحبنی من را دوست می داشت، و احبها میگه من هم عایشه معلمه هم را دوست می دارم، و ابلغها میگه برای او برسان، ابلغها برسان عایشه ده، ها بسوی عایشه برمیگردد، برسان برای عایشه انی مشتاقتون الی رؤیتها هر آینه من
مشتاق به دیدار او هستم، مشتاق هستم برای دیدار وی. اینها با برمیگرد به عایشه، و دیدار عایشه. دقت دادید؟ اکنون میگه من فضلک، یعنی خواهش میکنم، سلم لی علی سیدتی عایشه، سلام بگو از نام من بر اپی عایشه، بر بزرگوار عایشه. هی کانت معلمتی، و معلمه من بود، و کانت تحبنی، و من را دوست می داشت، و احبها، من هم وی را دوست می دارم، و ابلغها، برای وی برسان، انی مشتاقه الی رؤیتها، هر آینه من مشتاق دیدار وی هستم، یعنی در آرزوی دیدار وی هستم، یا میل برای دیدار وی دارم. اکنون اینجا دگو و کانت تحبونی و احبها، او مرا دوست می داشت، من او را دوست می داشتم. پس از اینجا ما چی فهمیدیم؟ این آدمی که این گپ را گفته سلام بگو که اون معلمه من بود، مرا دوست می داشت، من او را دوست می دارم، مردک است یا زنک؟ یعنی بچه است یا دختر؟ پس هر کسی که اگر یافته بتواند که همین بچه است یا دختر است، ماشاءالله نورون علی نور. اما یک بار دیگر عباره را میخوانم و دقت بتید که این بچه است یا دختر. میگه که من فضلک سلم لی علی السیدة عایشه، هی کانت معلمتی و کانت تحبنی و احبها و ابلغها انی مشتاقه الی رؤیتها. اکنون چی فهمیدید؟ همین گوینده بچه بود یا دختر؟ دختر هست. از کجا فهمیدیم؟ این کلمه مشتاقتون. میگه هر آینه من مشتاق دیدار او هستم. مشتاقتون داخلش ته دارد، یعنی گوینده این زن است. اگر مرد میشد، بچه میشد، میگفت که انی مشتاقون الی رؤیتها. دقت دادید؟ فقط انا همین مشتاقتون ما را فهمانید که همین آدمی که این گپ را گفته است شاگردش دختر هست، نه اینکه بچه. بعد از این میگوید که الساعة کم، یعنی ساعت چند است؟ الساعة کم، ساعت چند است؟ میگوید که الساعة تشیر الی الواحدة بعد منتصف اللیل، یعنی ساعت اشاره میکند به یک، ساعت یک بعد از نیم شب، یعنی ساعت یک شب. الساعة تشیر الی الواحدة بعد منتصف اللیل، یعنی ساعت اشاره میکند به یک بعد نیم شب. اشتریت 4 ساعات، میگه 4 ساعت خریدم. اشتریت خریدم 4 ساعات، 4 تا ساعت. یکم ساعت المعصم لنفسی، و ساعت الجیب لأبی، و ساعت الجدار لأختی، و ساعت المنبهة و ساعت المنبهة لابن خالی. یه بار دیگر میخونم. ساعت المعصم لنفسی، و ساعت الجیب لأبی، و ساعت الجدار لأختی، و ساعت المنبهة لابن خالی. اینجا میشه ساعتو بگیم، میشه ساعته بگیم، هر دوش جایز است. اگر ساعته بگیم بدل از 4 هست. ساعته برام خاطر ببین فتحه موندگی است، همه را بدل گرفته سه 4 از 4. 4 آخرش فتحه دارد، پس ساعته آخرش فتحه میگیره، برای بدل هست، بدل بعض من کل. اما اگر ساعت المعصمی هم بگیم جایز، ساعتو دامش بتیم، و ساعت الجیبی، و ساعت الجداری لأختی، و ساعت المنبهة لابن خالی، همطوری هم لابن خالی، همطوری هم بگیم جایز است. اگر این طور بگیم خبر مبتدای محذوف می شود. اعرابش همین است، خبر مبتدای محذوف. خب ترجمهش میکنیم. ساعت یکم میگه ساعت دستی برای خودم، لنفسی برای خودم، و ساعت کیسه و ساعت کیسگی برای پدرم، و ساعت دیواری برای خواهرم، و ساعت زنگ میزدگی برای بچه تقوییم، لابن خالی برای بچه تقوییم. دقت داده 4 ساعت، این 4 ساعت رو خریده بوده است. پس این هست حوار و گفتگو و تفصیلات و فواید از درس 69. با همین درس 69 رو به پایان میرسانم و بسیار طولانی هم شد، معذرت میخواهم برای طولانی شدن، و چیزهایی که لازم بود با فضل و بزرگی الله براتون رسانیدم، و تا درس آینده یکایک شما رو به الله تبارک و تعالی میسپارم. هر کجایی که باشید سلامت و موفق و مؤید باشید. السلام علیکم و رحمت الله
و برکاته.